اصلا اون شب همه چیز به شکل عجیبی رنگ و بوی وحشت داشت. حتی ماهی درسته‌ای که حمیده از شکمش پاره کرده بود و پخته بود و من حس می‌کردم با نگاه مایوسش سعی داره چیزی بهم بفهمونه. جز همون یه لقمه پلوی خالی چیزی نخوردم و تمام مدت عین یه بچه‌ای بی کس و کار سر به زیر انداخته و نشسته بودم روی صندلیم. کسی هم توجهی به غذا نخوردنم نکرد. حتی حمیده که چندین بار وارد اتاق غذاخوری شد و دستورات پریچهر رو اجرا کرد. خب جناب بصیرت، حاضرید بریم؟ چشم از بشقاب دست نخورده خودم گرفتم و چرخوندم روی میز. حالا دیگه هیچ نشونی از اون ماهی درشت توی دیس نمونده بود و میشد تیغه سالمش رو توی بشقاب بصیرت دید. بله پریچهر خانم، من در خدمتم. پریچهر دور دهنش رو که حسابی تمیز و بی‌عیب بود با دستمال نخی پاک کرد و صندلیشو پس زد. پاشو شربت جان، بریم مهمون خونه. بهمن چرا خیال میکرد من توان نآوردن روی حرف پریچهر رو دارم؟ تمام جونم وحشت شده بود. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. وحشت اتفاقات شومی که با قلبم حسشون کرده بودم. من اگه اون آدم سابق بودم شاید میتونستم روی حرف پریچهر حرف بیارم. ولی این شربت دیگه اون شربتی نبود که حتی از حکم اعدامم ترسی نداشت. من دلمو باخته بودم به مردی که تو چارچوب این عمارت حبس شده بود و وحشت داشتم از سرد شدن و رونده شدن از این چارچوب. بیا شربت، بیا اینجا رو امضا کن. قدمای سنگینمو برداشتم سمت میزی که یه طرفش پریچهر و طرف دیگه‌اش بصیرت نشسته بود. نترس دختر، چیز بدی نیست که. این برگه تضمین خوشبختی خودته. رفتم جلو و خودکارو توی دستم گرفتم تا امضا بزنم پای ورقی که بهمن تأکید کرده بود به امضا نشدنش. نگاهم که به انگشت کج و شکستم افتاد یاد روزی افتادم که بهمن از پای چوبه دار نجاتم داد. الانم داشت خودشو با آب آتیش میزد تا منو از این وضع نجات بده. من بهمنو خیلی دوست داشتم، خیلی بیشتر از اون چیزی که فکرشو میکردم و شاید از ترس همین دوست داشتن غیر معقول بود که میخواستم تن به این کار بدم. اما انگار یه ندای درونی که هیچ دخلی به من حاضر توی اون لحظه نداشت فریاد زد که این کارو نکنم. واسه همینم با تردید لب زدم. نمیخوام، امضا نمی‌کنم تا بهمن خان نیاد. این دومین بار بود که داشتم پریچهر رو توی این وضعیت قرار میدادم. جلوی چشم وکیل بصیرت تو روش وای میستادم و حرفی رو میزدم که مطمئن بودم آشوب به پا میکنه. بصیرت قاه خندید. گفته بودم که این شوهرت آب زیر کاهتر از این حرفاست که بذاره این دختره از دستش در بره و بشه دختر خودش. تو ساده ای پریچهر. آتیش پریچهر اونقدری تند بود که نیاز به هیزم خشک بصیرت نداشت، ولی اون انگار از این وضع لذت میبرد. شربت، بیا بشین و بچگی نکن. بهمنم به وقتش میرسه. از ترس چند قدمی رفتم عقب و سر تکون دادم. نه، صبر میکنم تا بیاد. عصبی که از جاش پرید احساس کردم قلبم از جا کنده شد و افتاد کف مهمون خونه. پریچهر تو اون لحظه شاید اگه از اون قماش صنایع عامیانه محله ما بود چنگ مینداخت تو موهام و مجبورم میکرد تا کاری رو که میخواد انجام بدم. ولی اون اینجوری نبود. تو فاصله یه قدمین وایساد و غرید. میدونی که عواقب این کارت چیه شربت؟ میدونستم. خوبم میدونستم. ولی امید داشتم به اومدن بهمن. سر تکون دادم که یعنی میدونم و اون هرسی داد زد. پس گم شو از جلو چشمم. از خدا خواسته 2 تا پا داشتم، 2 تای دیگه هم قرض کردم و دویدم سمت اتاقم. چقدر بچه بودم که خیال میکردم تمام خشم پریچهر ختم میشه به همین 2 کلم فحش و فریاد. چیزی از فرار من نگذشته بود که بصیرتم دمشو گذاشت و کولش رو رفت. عمارت ساکت و مغموم بود. حتی نشونی از حمیده هم نبود. اونقدر پوست لبمو به دندون گرفته بودم که مزه خون تو دهنم حس میکردم. عین تمام وقتایی که اضطرابم به شدت بالا میرفت. تمام روز گوش به زنگ در عمارت بودم تا بهمن بیاد، ولی نیومد. هرچی به شب نزدیکتر میشدیم اضطرابم بیشتر میشد. میدونستم اگه بهمن نیاد پریچهر میزنه به سیم آخر، ولی هیچ وقت فکرشم نمیکردم اونجوری دیوونه بشه. شب از نیمه گذشته بود. حمید مضطرب و نگران نشسته بود روی تک صندلی گوشه اتاقم و دعا میخوند. اما من هنوزم امید داشتم به اومدن بهمن. در عمارت که به صدا در اومد عین تیری که از چله در اومده باشه از جا پریدم. حمید سوق زده و دوید سمت حیاط و من خیمه زدم پشت پنجره. اما اونی که پشت در عمارت بود قاصد خوشخبر زندگی من نبود. اسرائیلی بود که اومده بود جون خوشیای کوتاهمو بگیره.
بصیرت چنان بادی به قبقب انداخته بود که از همون فاصله هم میتونستم بفهمم خبری تو چنته داره که میتونه بهمن و خاندانش رو یه شب زمین بزنه. نمیدونم چی به پریچهر گفت که اونجوری از گوره در رفت و دوید سمت اتاقم. حتی نفهمیدم بصیرت از کجا و چه جوری فهمیده بهمن رفته پی چه کاری. هنوز پشت پنجره وایساده بودم که پریچهر عین یه شیر زخمی حمله کرده در نیمه باز اتاق و داد زد: کی میخوای صبر کنی تا بهمن بیاد؟ آره، که اون بره سراغ اون قباد گدایی بیشرف و 349 برات بگیره. بعدش هم با هم فلنگو ببندین. منم اینجا قاقم. همونطور در سکوت خیره نگاش میکردم. وقتی دید حرفی نمیزنم حتما خیال کرد میخوام حرسشو در بیارم که اونجوری حمله کرد سمتم و بازومو گرفت تو چنگش. چرا لال شدی؟ تو هم یه مار خوشخط و خالی دقیقاً عین مادرت. نمیدونم مردای عقب مونده این خاندان چی تو شماها میبینن که اینجوری دل بهتون میبازن، ولی کور خوندی دختر. داغ تو به دلش میذارم، حتی شده به قیمت نابود شدن خودم. دیدم هرچی بیشتر سکوت کنم بیشتر خوردم میکنه. واسه همین آروم لب زدم: به خدا اشتباه میکنی. ولی با شنیدن این حرفم چنان براق شد که کم مونده بود استخون بازوم زیر فشار انگشتاش له بشه. اشتباه میکنم بچه جون، من بوی عطر تن شوهرم رو تو این اتاق حس میکنم. بهمن اینجا بوده. خدا میدونه شما 2 نفر زیر سایه من تو خونه من چه غلطایی که نکردین. مظلوم نگاش کردم. پریچهر خانم، به خدا اشتباه میکنی. اون فقط اومد گفت که صبر کنم تا بیاد. همین. با سادگی تموم این حرفو زدم تا به خیال خودم بهمنو از این تهمت ناروا نجات بدم. اما خبر نداشتم پریچهر داره با این کارا زیر زبونمو میکشه. زبونی که تمام سعیمو کرده بودم که بی هوا باز نشه. که بهت گفت کاری نکنی تا برگرده. آره، رفت سراغ اون پدر بی پدرت تا بیاد آب پاکی بریزه رو دست من. حالا دیگه اونقدر یاغی شده که میخواد تو روی من وایسه. آره، ببین شربت، داغت میکنم. هم تو رو همون بهمن بی لیاقتو که تا عمر داره یادش نره خیانت به پریچهر چه تاوانی داره. اینو گفت و با حرص هلم داد و از اتاق رفت و من موندم و کوله باری از ترس و بی کسی. بهمن چه فکری با خودش میکرد؟ کل این شهرم اگه پشتم در می اومدن، من بدون بهمن توان مقابله کردن با پریچهر رو نداشتم. چنبره زدم روی تخت و زانوهامو بغل گرفتم. هی به خودم دلداری میدادم که بهمن میاد و همه چیزو درست میکنه. ولی نه بهمن اومد و نه حتی چیزی درست شد. صبح با تابش مستقیم نور خورشید روی صورتم از خواب بیدار شدم. صدای بگو مگوی پریچهر رو بصیرت می اومد. انگار بعد از رفتن بهمن این مرد قصد دل کندن از این عمارت رو نداشت. پتو رو کشیدم رو سرم و سعی کردم به صدای بحثشون توجه نکنم که توی همون بحبوحه صدای آشنایی به گوشم خورد. صدای مردی که یه عمر کابوس شب و روزم بود و از وقتی که فهمیده بودم هیچ نسبتی باهاش ندارم نفرتم ازش بیشتر شده بود. ذوق زده از شنیدن صداش از تخت پریدم پایین و بدون توجه به پیراهن توی تنم دویدم سمت راهرو. چه ساده و زود باور بودم که خیال می‌کردم بهمن برگشته و قبادگدا رو با خودش آورده. پریچهر با شنیدن صدای پام سرچرخون سمتم و پوزخند زد. بفرما، دخترتم اومد. بردار ببرش ارزونی خودت. من یه دختر می‌خواستم تا به فرزند خوندگی بگیرمش و زندگی جفتمون آروم بشه. ولی این دختر تو نه لیاقت این زندگی رو داره نه دیگه من میخوامش. گیجوگوی نگاش میکردم. باورم نمیشد که پریچهر به همین راحتی میخواست منو دست قبادگدا بسپره. چطور میتونستم دوباره کنار این آدم زندگی کنم؟ حالا که میدونستم هیچ دخلی به هم نداریم و حتی یه قطره از خونشم تو رگام نیست. یالا بیا پایین دیگه. خدا رو شکر هیچی هم با خودت نیوردی که بخوای بساطتو جمع کنی. لخت و بیکس اومدی، لخت و بیکس هم میری. در حالی که چونم از ترس و بغض میلرزید لب زدم: ولی من از خونه تو هم دختر برادرت. نمیتونی از این خونه‌ای که حقمه بیرونم کنی. دوباره این دیوونه ها خندید و قدم برداشت سمتم و کشوندم سمت قباد. نکنه تمام اون اراجیف باورت شد من اون داستانا رو به هم بافتم تا تو دل بدی به این زندگی، وگرنه تو هیچ دخلی به این خونه و خانواده نداری. در حالی که بغضم داشت میترکید لب زدم: پس چرا آوردیم اینجا؟ هان؟ چرا؟ اگه دختر فرزاد نبودم چرا آوردیم تو خونه خودتو جشن گرفتی و با عالم آدم نشونم دادی؟ هرسی انگشت اشارش رو آورد جلوی صورتم چون دلم واسط سوخت. آره، فرزاد دختر داره، یه دختر که گم شده، ولی تو اون دختر نیستی.
تو دختر همین مردی که در قبال چندرغاز پول فروخته به من و حالا در قبال یه پول کلون اومده شر تو از سر منو زندگیم کم کنه. یالا ببرش، دیگه نمیخوامش. با تشر پریچه قوا دستمو گرفت. هنوزم لباس تنش عین کلیه‌ای دوره‌گرد بود و بوی تند سیگار از لابلای هر نفسش پخش هوا میشد. دستمو که گرفت یاد بهمن افتادم. اون میدونست پریچه ممکنه همچین کاری بکنه. واسه همین تاکید کرده بود جایی نرم و منو سپرده بود به حمیده. امیدوارانه سرچرخوندم سمت پریچه رو داد زدم. لااقل بذار حمیده رو ببینم بعد برم. خواب بودی دنیا رو آب برد موش کوچولو. حمیده صبح کله سحر اخراج شد. برو رد کارت. اومد به سرمون همون چیزی که حمیده همیشه ازش وحشت داشت. تکرار تاریخی که همیشه ازش دم میزد و من گوشم بدهکار نبود. برای بار دوم بود که داشتم از اون عمارت طرد میشدم. بار اول به دست ملک جهان و این بار به دست دخترش. قبادگدا زیر لب سود میزد و من هنوزم باورم نشده بود که دارم از اون عمارت میرم. درد من اون لحظه دور شدن از بهمن یا طرد شدن از خونه و برگشتن به دخمه قبادگدا نبود. درد من خونی بود که بهش دل بسته بودم و حالا پریچه انکارش میکرد. چطور باور میکردم من دختر فرزادی نیستم که چندین و چند روز به عشق شبم و سحر کردم. صبر کنید، خانم گفته برسونمتون. برگشتم تا واسه آخرین بار نگاهی به عمارت زند بندازم. عمارتی که خیال میکردم خونه آبا و اجدادی پدرمه و حالا واسم از هر غریبه تر بود. بیا سوار شو که از کار و زندگی انداختیم. دور و بر کوچه رو نگاه کردم تا شاید بهمن یا حمیده رو ببینم، ولی هیچ کس نبود. کوچه بیروح و خلوت از همیشه هم خلوت‌تر بود. سوار شورلت مشکی بصیرت شدم. قبادگدا با ژست مسخره‌ای جلو نشست و سیگارش رو آتیش کرد. بصیرت چندشه شد و صورت در هم کشید. ماشین که راه افتاد بغضم شکست. باورم نمیشد همه چیز به همین راحتی تموم شده و من شدم همون شربت قدیم و برگشتم به اون خونه‌ای که ازش نفرت داشتم. صدای حمیده یه بند تو سرم تکرار میشد. دختر، من مطمئنم شما دوتا آخرش سر همه رو به باد میدین. من که کاری نکرده بودم. همه این اتفاقا به خاطر بهمن بود. من که حتی حاضر بودم پریچه رو مادر صدا بزنم. به حقیق افتادم و اشکم بند نمی اومد. قبادگدا یه ریز غر میزد و به هم بد و بیراه میگفت. یکی نبود بهش بگه واسه تو یکی که بد نشد. رفتن و برگشتن من که هر جفتش واسه تو سود داشت. وقتی پیچیدیم تو خیابون اصلی حمیده رو دیدم که توی پیاده‌رو سر خیابون با همون چمدونش روی سکویی نشسته و راه رو نگاه میکنه. مطمئن بودم چشم به راه من نشسته، ولی یه درصدم فکر نمیکنه که با ماشین بصیرت از اون عمارت بریم. خواستم شیشه رو پایین بدم و داد بزنم که بصیرت تشر زد. بشین سر جات. یه ندیمه پیزوری نمیتونه واسه تو کاری بکنه. دستم روی دستگیره خشکید و بصیرت پاشو بیشتر روی گاز فشار داد و من دور شدم از دنیای آمال و آرزوهایی که واسه خودم ساخته بودم. 2 ماه از برگشتنم به خونه قبادگدا میگذشت. 2 ماهی که اینه یه مرده متحرک بودم و با هر باری که زنگ در خونه به صدا در می اومد دلم هوری میریخت. هنوزم تک تک شب‌هام رو با رویای فرزاد و ننه گلاب سر می‌کردم. هنوزم دلم خوش بود به اومدن بهمنی که حتی نمیدونستم نشونی خونه جدید قبادگدا رو داره یا نه. هرچند که مطمئن بودم نداره. که اگه داشت اون روز صبح زود نمیرفت سراغ پیدا کردنش. یه خونه قدیمی بزرگ که خودش و تموم بچه‌هاش با هم زندگی می‌کردن. و حالا منم شده بودم کلفت بیجیر و مواجبشون. روزی که وکیل بصیرت از عمارت رسوندمون دم خونه قبادگدا اونقدری حالم بد بود که حتی یه ذره‌ام به راهی که میرفتیم دقت نکردم. یعنی اصلا حواسم نبود که خونه قبادگدا ممکنه جایی به دور از شهر تهران باشه. خوب یادمه راه که زیاد از حد طولانی شد دست از گریه کردن کشیدم و چشم دوختم به جاده برهوت بی آب و علف. هیچ حرفی بین قباد و بصیرت رد و بدل نشده بود و این یعنی بصیرت خودش نشونی خونه قبادگدا رو از بر بود. های دختر بی چشم رو. پاشو، مگه نمیبینی وقت شامه؟ مرد اومدن با یه سفره بکشی. با صدای افسر از فکر و خیال در اومدم و سر زدم تو صورتش. چنان ژست خانم بزرگایی توی عمارت رو به خودش گرفته بود که آدم خندش میگرفت. الان میام افسر، بذار رختامو عوض کنم. درست از دسته ورودم به خونه قبادگدا اون پیراهن کالباسی عروسکیم رو غارت کرد و رخت و لباسای کهنه و نیمدار خودش رو ریخت جلو. و اصلا واسش مهم نبود که اون پیراهن عروسکی من اندازش نمیشه و هر بار که به دور از چشم آقا میپوشیدش و توی حیاط جولون میداد چقدر مسک و خنده‌دار میشد.
با اینکه یه عمر رخت کهنه‌های افسر و کبرا رو پوشیده بودم و عادت داشتم به این زندگی، ولی حالا هر بار که توی آینه چشمم به خودم میافتاد، یاد اون شربتی میافتادم که حمید صبح به صبح بسکش میکرد. راستی چی به سر زن بیچاره اومده بود؟ بهمن کجا بود؟ چند روز بعد که برگشته بود امارت و دیده بود من نیستم، چی به سرش اومده بود؟ حتمی تا الان کل شهر رو زیر پاش گذاشته. مغموم و ناراحت پیرهنم رو که به خاطر شستن 2 تشت رختچرک کنار حوض آب خیس شده بود و در آوردم و بلوز دیگه ای پوشیدم. با شنیدن صدای کلون در که خبر از برگشتن مردم میداد، هول هولکی رو سریم و بالای سرم گره زدم و دویدم تو حیاط. سلام آقا جون، خسته نباشی. صدای کبرا بود. نمیدونم قبادگدا از کی شده بود آقا و جون میبستن تنگ اسمش، ولی حتم داشتم میرفت به این خونه و چپ پرپولش نبود. بیا دختر، بیا اینو بگیر واسه شام. یه هندونه دومنی گرفت سمت منو، یه تای ابروی پرپشتشو داد بالا. سلامت کو دختر زبون دراز. حوصله جر و بحث و کتککاری نداشتم، واسه همین بلند سلام دادم و بدون اینکه نگاهی به بقیه بندازم راه افتادم سمت مطبخ ته حیاط. زندگی کنار قباد به خودی خودش سخت بود و حالا اینجوری که اره و شمسی کورو هم کنارش زندگی میکردن سخت‌ترم شده بود. حالا نه تنها خودش که باید دختر و دوماد و پسر و عروسش هم تحمل میکردم. توی اون خونه هم از وضعیت راضی بودن، الا زن اصغر سوسن. میفهمیدم که زیرکی میخواد کوکم کنه تا شهر را بندازم، ولی من نزدیک به 8 ماه توی امارت زن و کنار پریچهره زن زندگی کرده بودم و دیگه خوب میفهمیدم وقتی یه زن داره واسم تله میچینه چه ریختی میشه. هندونه رو قاش کردم و ریختم وسط سینی بزرگ استیل. چند تا قالب پنیرم گذاشتم کنارش با 5 تا دونه نون و بردم اتاق قبادگدا. تمام وعده‌های غذایی باید دور هم توی اتاق قبادگدا که بزرگترین اتاق خونه بود خورده میشد. خودش هم چنان بادی به قبقب مینداخت و بالای سفره میشست که انگار خانه ایل بوده و این خونه حاصل دسترنج یه اون زدن خودش و اجدادش سر زمین بوده. سینی رو گذاشتم وسط سفره و همونجا کنار در نشستم. قباد و پسراش مشغول بحث در مورد بار جدید دکون بودن. تو این مدت از حرفاشون فهمیده بودم یه دکون بقالی بزرگ زدن و همشون اونجا کار میکنن. هرچی بیشتر میگذشت بیشتر میدیدم از قبل من و زندگیم به چه نون و نوایی رسیدن و حالا با کمال پرویی جوری با هم رفتار میکردن و سرم منت میذاشتن که انگار تو اون خونه صدقه سری به هم پناه داده بودن. افسر، خونه رو آماده کن، فردا میان سراغ این دختره. یه دستی هم به سر و روش بکش که عین گدازاده ها شده. با چشم و ابرو به من اشاره میکرد. ته دلم یهو خالی شد. خیال کردم بهمن داره میاد. گفتم حتما پریچهر میخواسته تنبیهم کنه و به نظرش این 2 ماه حسابی از خجالتم در اومده. ولی زهی خیال باطل. پریچهر یه خط سرخ کشیده بود دور من و زندگیم. چه خبره آقا جون؟ کی میخواد بیاد؟ قباد همونجور که یه تیکه نون گنده برمی داشت تا پنیر رو هندونه روش بذاره لب زد. خواستگار. قیافه چندش و کفاره دارش با اون پوزخند مضحک غیر قابل تحمل تر میشد. گفت خواستگار. واسه من. دوباره چه خوابی واسه زندگیم دیده بود. قلبم شروع کرد به تند تپیدن و به زور لب زدم. خواستگار از کجا در اومد؟ من که 2 ماهه توی این خونه حبسم و هیچ کسی از این شهر منو ندیده که خاطرمو بخواد. منوچهر که دست راست قباد نشسته بود چنگالشو از سر هندونه در آورد و پر کرد طرفم. دختر یه چش سفید، تو رو سننک خواستگار از کجا در اومده؟ چه دومی در آورده 4 روز قاطی از ما بهترون دون آب خورده؟ سر تیز چنگال نشست باشه دستم و سوراخ ریزی درست کرد. هوی پسر، آروم باش. میزنی شلاقش میکنی دیگه نمیبرنش. افسر غریبه گردنش داد و لقمه بزرگی چپوند گوشه لپ پسر 3 سالش. ولی بعدم نمیگه آقا جون. آخه این دختره رو کی دیدی که بخواد بیاد بگیرتش؟ جوش نزنین. یارو آشناست. از تهران اومده. خاطرخواه قدیمیه. با شنیدن اسم خاطرخواه فقط اسم و تصویر یه نفر تو ذهنم قدلم میکرد و اون کسی نبود جز بهمن. بهمنی که انتظار داشتم عین شاهزاده سوار بر اسب سفید بیاد و دخترک زندونی شده توی قلعه جادوگر رو نجات بده. اون شب تا خود صبح چش رو هم نذاشتم و رویا بافتم. دونه بدونه، رج به رج. رویایی از جنس خوشی و خوشبختی. رختی که هیچ وقت قواره تنم نشد. آفتاب نزده بدون اینکه کسی بیاد بالای سرم از رخت خواب دل کندم. انباری گوشه ی حیاط اتاق من بود و بوی نمونای انباری اون قدری زیاد بود
که تو تمام روزای هفته اول صبح گیج و سرمنگ بودم. ولی آدمیزاد بنده عادته. من حتی به بوی نم اون اتاقم کم کم داشتم عادت می‌کردم. از ذوق اومدن بهمن و رهایی از این خونه و آدماش کل حیات رو یه نفس جارو زدم و آب پاشیدم. تابستون شروع شده بود و اون شهر هر جایی که بود به نسبت تهران هوای خنک‌تری داشت. جوری که انگار هنوز تابستون از راه نرسیده بود. حیات که برق افتاد تمام رختای آویز شده به بند حیاتو جمع کردم و روی ایوون نشستم و دونه بدونه تک تکشو تا زدم. اونقدر ذوق داشتم که انگار تو آسمونا سیر می‌کردم. شربت، من نگرانتم. کسی جز سوسن توی این خونه شربت صدام نمیزد. حتی کبرایی که یه زمانی با هم جیجی باجی داشتیم. نگران چی سوسن؟ نشست کنارم و سرسری و بی‌دقت پیراهن قبادو تا زد. میگم نکنه این خواستگارا آدم حسابی نباشن. پوزخند تلخی زدم و پیراهن قبادو که از سر بیکاری تقریبا مچاله کرده بود از دستش کشیدم و دوباره تا کردم. حالا کدوم یکی از بچه‌های قباد با آدم حسابی وصلت کردن که من دومیش باشم. نیش کلاممو گرفت و کمی اخم کرد. ولی بعد نمیدونم چی تو سرش گذشت که بی خیال تنه تلخم شد و لبخند زد. ولی تو که بچه قبادگدا نیستی. واسه چند لحظه دست از کار کشیدم. این فکر تمام این 2 ماه عین خوره به جونم افتاده بود. شک نداشتم به این موضوع. من از تخم و ترکه این مرد نبودم. من دختر فرزادی بودم که حتی عکسشم توی خونه پریچر جا گذاشته بودم. ولی چرا پریچر این کارو باهام کرد؟ اصلا چه جوری دلش اومد؟ به خاطر بهمن. من که تمام تلاشمو کردم تا از بهمن فاصله بگیرم. شربت، اگه کمک خواستی میتونی رو من حساب کنی. من هستم. دقیق تر از قبل نگاش کردم. قدش کمی از من بلندتر بود و هیکل گوشتی و توپلی داشت و صورتی معمولی و ابروهای نخی و لبای قیتونی. نمیدونم از جونم چی میخواست، ولی من اصلا حوصله دردسر نداشتم. واسه همینم جوابشو ندادم. وقتی اهل خونه از خواب بیدار شدن و ناشتایی خوردن، هیچ کدوم از مردا از خونه نرفتن بیرون و این یعنی موعد خواستگاری سر ظهر بود. به اصرار قباد افسر یکی از کت و دامنای خودشو تنم کرد و هر چقدر اصرار کردم پیراهن خودمو بهم بده قبول نکرد. لباسش رو تنم زار میزد. خجالت میکشیدم بهمن منو تو این وضعیت ببینه. سوسن یه ماتیک برداشت و کشید روی لبم و از ته مونده همون کمی هم روی لپ و پلکم کشید و خلاص. تو مطبخ بودم که زنگ در حیاط به صدا در اومد. قلبم به تپش افتاد. دلتنگش بودم. ولی قسم خوردم اگه منو با خودش برد دیگه به عشقش حتی فکرم نکنم. این بار دومی بود که داشتم قسم میخوردم. بار اول که آنچنان موفق نشده بودم. اما این بار با خودم عهد بسته بودم که تا پای جونم پای قسمم بمونم. توی همین فکر و خیالا بودم که با دیدن قامت بلند و چارشونه مردی توی دالون حیاط قلبم که نه، کل وجودم یخ زد. انگار نورالدین همایی از گور در اومده بود. نزدیک به 3 سال از اون شب نحس میگذشت. شبی که نورالدین همایی پا به خونه آقام گذاشت تا به قول خودش عقدم کنه. همون شبی که روزگارم سیاه و بختم سیاه‌تر شد. و حالا بعد از اون همه کشمکش دوباره روبروم وایساده بود. خودش که نه، البته برادرش، مردی که به خونخواهی نورالدین تقاضای قصاص من بیگناهو داشت و باعث شد 2 سال تموم تو حبس بمونم و انگشت تا ابد رو پیشونیم بمونه. عین برق گرفته ها تو آستونه در انباری خشکم زده بود و نگاش میکردم. قباد جوری سوق میکرد و تا کمر باسش دلا میشد که انگار نه انگار اون مرد برادر کسی بود که من به جرم قتلش 2 سال حبس کشیده بودم. خوش اومدین آقا، صفا آوردین. بفرمایین تو، خانم والده نیومدن. خودش بود و خودش، تک و تنها بدون هیچ همراه و حتی دست گل و شیرینی. نگاه هیز و پرکینش که به صورتم افتاد احساس کردم ملک الموت اومده سر وقتم. نیومدم سم بگیرم که دنبال خانم والدم میگردی قباد. اومدم دختر تو ببرم جای. به وضوح دیدم که قباد ترسیده پرید میونه کلومش و نذاش حرفشو کامل کنه. حالا هرچی، بفرمایید تو تا بگم دخترها بیان ازتون پذیرایی کنن. برادر نورالدین وارد اتاق شد و باقی اهل خونه هم پشت سرش به راه شدن. قلبم از ترس تیر کشید. گفتم که نگرانتم شربت. آخه خواستگار درست درمون که در این خونه رو نمیزنه. مغموم نگاش کردم. همه رفته بودن الا سوسن. خواستگار؟ سوسن، تو به این میگی خواستگار؟ برادرش که برادرش بود اومد واسه یه شب صاحبم بشه. این یارو که دیگه زار میزنه به خونخواهی داداشش اومده. سوسن چنگی به صورتش زد. وای خدا مرگم بده. یعنی چی؟ های سوسن،
چرا این مترسک سر جالیز وایسادی وسط حیاط؟ یه سینی چای بریز بده دست این دختره بیاره. با صدای تشر افسر جفتمون پناه بردیم به مطبخ. باید بری شربت، باید فرار کنی. سینی استیل پر از خط و خش از دستم ول شد و افتاد زمین. چی میگی تو سوسن؟ کجا برم؟ کجا رو دارم که برم؟ یه دایی دارم از دار دنیا که خب معلومه میگه اختیار من دست آقامه. اما خب قباد که آقات نیست. هست. عصبی 5 تا استکان چیدم تو سینی و یه قندون گذاشتم کنجش و قوری رو برداشتم. سوسن، تو دنبال چی هستی؟ از اینجا فرار کنم کجا برم؟ قباد آقام باشه یا نباشه، من جز اینجا جایی ندارم. فرار کنم گیره یکی بدتر از قباد میافتم، چون کس و کاری ندارم. یه گوشه از ذهنم میگفت از اون خونه فرار کن. برگرد تهرون و پناه ببر به بهمن. ولی روی دوباره رونده و بی‌عزت شدن رو نداشتم. بگیرین و ببر، یه فکری واسط میکنم. سینی رو از دستش گرفتم و همونجور که از مطبخ میزدم بیرون، به این فکر کردم که سوسنم اونقدر هواخواه من نیست که نگران من آگندم باشه. و فقط خدا میدونست که چی تو سرش میگذشت که اینجوری واسه فرارم تقلا میکرد. وارد اتاق که شدم، نگاه برادر نورالدین عین آفتاب سر ظهر تابستونی که سراسر حیاط خونه رو میگیره، کل وجودم رو احاطه کرد. جوری سر تا پامو با نگاه هیزش برانداز میکرد که انگار اومده بود سر گله تا گوسفند چاق و چله‌ای واسه قربونی انتخاب کنه. خب جناب همایی، عرض میکردیم زمان عقد کی باشه بهتره. صدای قلبم بی‌وقفه تو گوشم میپیچید. به زور جلوی خودم رو گرفتم تا سینی چای رو چپ نکنم تو بغل آقام. به برادر نورالدین که رسیدم دستم و جوری با حرص بسد که هر آدم غریبه‌ای هم توی اتاق نشسته بود متوجه نفرتش از من میشد. همایی تک سرفه‌ای کرد. میبرم خونه خودم عقدش میکنم. مهر و شیربهاشم همین الان بهت میدم. درست اینه برادرش. مطمئن بودم نمیخواد عقدم کنه. مطمئن بودم میخواد بی سیرتم کنه و بعد از چند صباحی عین یه دستمال چرک پرتم کنه یه گوشه. ولی قباد بی غیرت و تک تک آدمای اون خونه خودشونو زده بودن به بی غیرتی. و دل خوش کرده بودن به اون پولی که همایی از جیبش در آورد و گذاشت پیش پای قباد. 2 تا دسته اسکناس درشت. پول زیادی بود. حتی با 1/5 اون پولم میشد قباد و کل آبا و اجدادشو خرید. چه برسه به اون مقدار. ناامید و ترسیده دور و برمو نگاه کردم تا یه دلسوز پیدا کنم. ولی دریغ. حتی سوسنم با دیدن اون پولا رام شده بود و دیگه نگام نمی‌کرد. ولی خب بهتر نیست همینجا عقدش کنید که یه وقت در همسایه پشت سرمون حرف نزنن. همایی که از بسته‌های پولو برداشت تا بذاره تو جیبش و محکم قرید. حرفی نیست. ولی خب اینجوری مهرشو الان نمیدم. قباد به تته پته افتاد. منوچهر با دیدن پولا دست و پاش حسابی شور شده بود و خودشو جمع کرد. آقا جون، چرا دخالت میکنید؟ اجازه بدین جناب همایی هر کاری صلاح میدونن بکنن. ایشو قیچی دست خودتون. دختر مال خودتونه. اصلا از اولش هم قسمتش بوده بیا تو خونه شما. از شدت بی‌غیرتی منوچهر خون تو رگم یخ بست. چطور میتونستن اینقدر بی‌حیا باشن؟ حتم داشتم این حرص و جوش قباد واسه عقد کردنم از سر آب رو غیرت نیست. فقط واسه این بود که مطمئن بشه به این راحتی‌ها نمیتونن پسم بفرستن. خب پس خوبه. همین الان میبرمش. باورم نمیشد به همین راحتی داشتن بدبختم میکردن. نه که خیلی خوشبخت باشم و نه. ولی رفتم با برادر کسی که 2 سال به جرم قتلش حبس کشیده بودم. ته بدبختی بود. تمام جرأتم رو جمع کردم و گفتم اما آقا جون، شما که میدونین مرد دلباخته من نیست. چرا میخوای بدبختم کنی؟ اصلا حاضرم زن هر کسی که شما میگی بشم، ولی اینجوری سیاه بختم نکنید. قباد رو ترش کرد. دختره چش سفید. حالا دیگه واسه من دم در آوردی؟ از کی تا حالا دختر جماعت واسه شوهر کردنش نظر داده؟ اینا رو هم خودم رد کردم رفتن. کدومشون ناراضیه؟ اما آقا جون، کدوم یکی از دخترای خودتو شوهر دادی به کسی که یه روزی به خونش تشنه بوده؟ آقا جون، یادت رفته این مرد میخواست تنها به دار بندازه دوری کردنم. حالا من برم بشم سنش که همینم بعید میدونم بشه. اصلا هیچ میدونی تو سر این مرد چی میگذره یا فقط چشمتون مال و اموالش رو گرفته؟ اگه بر سرمو بیخ تا بیخ برید چی؟ با صدای بلند زجه میزدم و گریه میکردم. برادر نورالدین از خودش کمی جوانتر بود، ولی همینم کم 20 سال از من بزرگتر بود و از نگاهاش مشخص بود ازم متنفره. قباد که حسابی از حرص و جوش سرخ شده بود فریاد زد افسر، بردار ببر این دختره رو بیرون، زبونش زیادی دراز شده. وقتی افسر داشت دستمو میکشید تا از اتاق ببره بیرون،
دیدم که همایی پوزخند زد و با بیخیالی لب زد. قصه نخور قباد. من خوب بلدم این ولد چموشو چجوری آدم کنم. دیگه چیزی به اسم غرور تو وجودم نمونده بود که بخواد با این حرفاش نابود بشه. افسر کشوندم تو انباری ته حیاط و هرسی بازومو نیشگون گرفت. چرا جفتک میندازی دختره یه زبون نفهم؟ حالیت نیست یارو پولش از فارو میره بالا. تو بری کلفتی خونه این آدمم بکنی بهتر از اینجاست. بیکس ترسونی بودم که بخوام باهاش سر بیفتم. واسه همینم سعی کردم از در مظلومیت وارد بشم. اما آبجی، این یارو به خون من تشنست. نمیفهمی؟ میخواد منو گرویی ببره. با اینکه از چشماش معلوم بود تمام حرفامو قبول داره و میدونه که حق با منه، ولی خودشو زد به نفهمی. وخماشو بیشتر در هم کرد. کدوم آدم عاقلی واسه گرویی بردن یه دختری عین تو این همه پول خرج میکنه؟ خره، حتما عاشقت شده. افسر همونجور که داشت از وجنات نداشته برادر نورالدین تعریف میکرد، یه رو سری پهن کرد وسط اتاق و لباس کهنه‌هاشو ریخت توش و 2 گره زد بهش و داد دستم. دختر، دیگه بهتر از این گیر تو نمیاد. بیشتر بمونی میترشی. میفهمی چی میگم؟ آخه کی عروس سابقه دار میخواد؟ همه میگن خدا میدونه تو حبس چیا به سرش اومده. همونجور که بغضاش خفم میکرد لب زدم. چطور دلتون میاد منو بدین دست این آدم؟ من واسه این فقط سابقه دار نیستم. من قاتل برادرشم. بی توجه به حرفم هلم داد سمت حیاط و من با دیدن جمعیتی که از اتاق قباد بیرون اومده بودن تا به خیال خودشون عروسا بدرقه کنن زبونم بند اومد. حتی مادر دلسوزی هم نداشتم که بغلم کنه و پشت سرم کرور کرور اشک بریزه و دلداریم بده. حتی پدر با غیرتی هم نداشتم که دستمو تو دست دامادش بذاره و ازش قول بگیره که خوشبختم کنه. بخشه لباسمو زیر بغلم زدم و پشت سر برادر نورالدین از سالن حیاط گذشتم و از نگاه سرد و بیروح این جماعت مطمئن شدم که هیچ دخلی به خانواده قبادگدا ندارم. کوچه‌ای که توی این مدت حتی یه بارم اجازه نداشتم پا توش بذارم به چشمم غریبه و ناشناس اومد. یه کوچه باریک و خلوت که حتی پرنده هم توش پر نمیزد. برادر نورالدین بی توجه به من راه افتاد سمت ماشینی که سر کوچه پارک بود. دور و برم رو نگاه کردم. کوچه بن‌بست بود و حتی نمیشد به فرار کردنم فکر کرد. مردد و ترسیده پشت سرش قدم برمی داشتم که با حرص چرخی سمتم. بیا دیگه، چرا لفتش میدی؟ نکنه انتظار داری قشون دومات بیان دنبالت. کاش هنوزم همون شربت پردل و جرأت سابق بودم و میتونستم زل بزنم تو چشماشو 4 تا لیچار بارش کنم و از زیر دستش فرار کنم. ولی دیگه هیچ نشونی از اون شربت قدیم تو من نمونده بود. به ماشینش که رسیدم از پشت شیشه در کنار راننده دیدم مرد جوونی پشت رول نشسته که با نگاه تند و تیزش دست از سرم بر نمیداره. برادر نورالدین در عقب و باز کرد و هلم داد تو و خودشم روی صندلی جلو نشست. بفرما، اینم دختره. واسش 200 تومن پول نازنین حروم کردم. کاش فقط این بابات نقشه‌های کثیف نداشته باشی که اونقدر هم نمیارزید. اگه برادر نورالدین این حرفو نزده بود خیال میکردم اون مرد جوون راننده یه ماشینی، مشاوری وردستی چیزی باشه. و حالا که فهمیده بودم اون مرد کسی نیست جز پسر نورالدین، از هر نگاهش که با خشم نثارم میشد رعشه به تنم میافتاد. پسر جوون خنده مرموزی کرد. قصه نخور حاجمون، میدونم چی به روزش بیارم. فاتحه خودم و زندگی آیندم رو همونجا خوندم. جوری از تو آینه ماشین زل میزد به صورتم که دلم میخواست هر آن دستگیری درو بکشم و خودم رو پرت کنم زیر یکی از اون ماشینایی که بغلمون با سرعت رد میشدن. حتی یه بار سعی کردم فکرم رو عملی کنم ولی نشد. دستگیر خراب بود یا قفل بود نمیدونم، ولی هرچی تلاش کردم از جاش تکون نخورد. تو جاده هستی که افتادیم تازه فهمیدم شهری که 2 ماه توش زندگی کردم قزوین بوده. شهری که حتی یه بارم نتونستم پا توش بذارم چون افسر عین ملکه عذاب دائم بالا سرم بود و چشم ازم بر نمی داشت. نمیدونم فاصله قزوین تا تهران راستی اونقدر زیاد بود یا به چشم من راه زیادی کش اومد. نه گریه میکردم و نه حتی کلمه حرف میزدم. تمام مدت عین مجسمه ساکت و آروم سر زده بودم به روبروم. هوا تاریک شده بود که رسیدیم تهران. مسخره بود که توی اون شرایط از برگشتم به تهران و نزدیک شدم به بهمن خوشحال بودم. بهمن تنها کس من بود. تنها کسی که بعد از ننه گلاب تو کل زندگیم به فکرم بود و واسه خوشبختی و خوشحالیم تلاش میکرد. و من حق داشتم تو سخت‌ترین لحظاتم به یادش بیفتم و با یادش آروم بگیرم. ماشین که با ترمز محکمی از حرکت ایستاد از فکر و خیال بیرون اومدم. یالا رسیدیم. بپر پایین دختر. با ترس به دور و برم نگاه کردم.
هوا تاریک بود، ولی میشد تشخیص داد که توی یکی از محله‌های بالا شهر تهرونی. نه حاج عمو، شما برو. من میخوام اینو ببرم خونه خودم. قلبم شروع کرد به تندتر زدن. من از تنها موندم با پسر نورالدین بیشتر از تنها موندم با برادرش ترس داشتم. ولی مهران جان، قولت به مادرت که یادت نرفته؟ رفته؟ گفته شیرشو حلالت نمیکنه اگه بخوای کار حرام بکنی. این دختر نامحرمه. لااقل صیغش کن. پوزخند تلخی زد. صیغه؟ این دختر لایق شستن مستراح خونه منم نیست. چه برسه که بخواد بیاد تو رخت خوابم. اگه میبینی میخوام ببرمش خونه خودم، چون دلم نمیخواد حاج خانوم ببینه و دلش بسوزه به حالش و نظر تاوان گناهش ازش بگیرم. نه مهران جان، خیال تختمون. اصلا خودت هم بیا همینجا پیش ما. به خدا مادرت هم دلتنگته. بیقراری تو رو میکنه. این دختره هم میشه کلفتش. اینجوری خدا هم راضی میشه. نه حاجمون، خونه شما به قدر کافی شلوغ هست. من یه سر میام پایین حاج خانومو میبینم و بعدش میرم. اگه دیدیم زیاد از حد داغ کرد میگیم صیغش کردم. خوبه؟ حاجمون ناچار سر تکون داد و از ماشین پیاده شد و با سر به منم اشاره کرد تا پیاده بشم. تمام تنم از ترس یخ بسته بود و میلرزید. انگار که وسط چله زمستون بی رخت و لباس لای برف و بوران گیر کرده بودم. روبروم یه خونه قدیمی بزرگ بود. نه در حد عمارت زن، ولی خب اون قدری بزرگ بود که بشه حد زد این جماعت هم پولشون از پارو بالا میره. پشت سر حاجمو رو افتادم و وارد خونه شدم. صدای پای مهران رو از پشت سرم میشنیدم. قدماش محکم و بی تردید بود. حیاط خونه خیلی بزرگ بود و پر از درختای میوه، اما ساختمون چندان بزرگی نداشت. برادر نورالدین حاجمو تسبیح دونه یاقوتی درشتی از تو جیبش در آورد و شروع کرد به چرخوندنش. وزیر لفظی گفتن. به نظر مرد متعصب و مذهبی می اومد. البته اگه مثل برادرش این فقط ظاهر کارش نبود. 2 پله جلوی ساختمونو بالا رفت و چرخید سمت ما. مهران جان، به خاطر مادرت مراعات کن. خب، زن بیچاره کم عذاب نکشیده این مدت. نیم نگاهی به مهران انداختم که از حرص کبود شده بود. چشم خانمون، حالا رخصت میدیم بریم تو؟ خستم. به والله واسه خریدن این جنس بنجل از صبح پشت رول بودم. حاجی چش روی هم گذاشت و زیر لب لا اله الا اللهی گفت و وارد ساختمون شد. یا الله، نصیب خانم. حاج خانم محبوبه، خونه اید. من و مهران اومدیم. قلبم از ترس داشت از تو سینم میزد بیرون. سعی کردم زن نورالدین رو که توی دادگاه کم مونده بود از خشم تک تک گیسامو بکنه به یاد بیارم، ولی انگار هیچ تصویری ازش تو ذهنم نمونده بود. حاجمو که وارد خونه شد، مهران بازومو چنگ زد و کشوندم توی خونه. یاد روزی افتادم که به عنوان قاتل نورالدین بازداشتم کرده و همینجوری کشون بردنم دادگاه. این جماعت هنوزم منو به چشم قاتل نورالدین میدیدن. چنان بازومو با حرص گرفته بود که احساس کردم هر آن ممکنه استخونای دستم زیر انگشتاش له بشه. اومدی مهران جان؟ الهی مادر به فدات بشه که داشت پله ها رو پایین می اومد و همینجوری ندیده قربون صدقه مهران میرفت که چشمش به من افتاد. معلوم بود صورتم رو توی اون چند وقت اصلا فراموش نکرده که تا چشمش به چشمم افتاد عین شیر سقف خورده اورش کرد. آخر کار خودتو کردی مهران. هاش خانم، من که گفته بودم تا تقاص خونه بابامو ازش نگیرم یه خواب آروم ندارم. این دختر اگر با عشق و غمزه‌های الکیش آقامو خام نکرده بود الان زنده بود و من و شما و حوا هم تو این وضعیت نبودیم. زن نشست روی آخرین پله و شروع کرد به زجر مویه کردن و باقی اهل خونه هم با صدای گریه‌هاش دورش جمع شدن. همه چادر رنگی به سر داشتن الا مادر مهران و دختر جوونی که شاید 1-2 سالی از من کوچیک‌تر بود. داشتم فکر می‌کردم اون زن و دخترایی که چادر به سر دارن چه نسبتی با مهران و حاجمو دارن که اینجوری رو گرفتن که یکیشون که سن بیشتری داشت و روشو حسابی صفر گرفته بود چپ چپ نگام کرد. خدا ازت نگذره دختری بی پدر و مادر که 2 خانواده رو بدبخت کردی. گیج و منگ نگاش می‌کردم که حاجمو داد زد. نصیبه، الان وقت این حرفاست. زن که قد کوتاه و هیکل فربه‌ای داشت دستشو از زیر چادر مشت کرد و به سینه‌اش کوبید. پس کی وقتشه حاجی؟ من بدبخت سر پیری حقم بود سرم هوو بیاد. والا اولش گفتی یه عقد سوریه که بچه‌های داداشت بی پدر نشن، ولی حالا هر شب ور دل زن داداشتی و من بی‌نوا موندم بی شوهر. از وقتی هم که پسرش رفته این خانم شده خانم خونه و هر چی دلش میخواد میپوشه. مهران خان، نبین الان بلوز دامن تنش کرده و 4 قد سیاه بسته رو سرشا؟ نه،
حاجموت از تو بهش خبر داده که قرار تو بیای و الا روزای دیگه چنان پیراهن و دامنایی واسه شوهر من تن میکنه. بیا و ببین. انگار یه اون منتظر بوده شوهرش سقط بشه تا هاج و واج نگاش میکردم که حاجمو عصبی حمله کرد سمتش و گرفتش زیر باد مشت و لگد. اون 3 دختری که چادر سرشون بود و حدس میزدم دختراش باشن با جیغ و داد سعی داشتن حاجمو رو از روی مادرشون بلند کنن. ترسیده نیم نگاهی به مهران انداختم که هنوزم دستم تو دستش بود و اونقدر فشارش داده بود که دیگه دردی حس نمی کردم. چنان با خشم سر زده بود به مادرش که ته دلم از ترس خالی شد. دروغ چرا؟ اصلا یا آن دلم به حالش سوخت. حق داشت این همه از منی که خیال میکرد قاتل پدرش هم نفرت داشته باشه. اون بیچاره هم باباشو از دست داده بود هم مادرشو. حاجمو هنوز با زنش درگیر بود که مهران دستمو کشید و از خونه زدیم بیرون. اونقدر شوکه شده بودم که اصلا یادم رفت چی به سرم اومده و چرا اینجا. با حرص که هلم داد تو ماشین رو درو برون بست. تازه یادم اومد چه چیزایی ممکنه در انتظارم باشه. یه مرد جوون زخم خورده داغ دیده که حالا غیرتش هم خطیدار شده بود. پشت رول که نشست و استارت زد نطقش باز شد. خدا ازت نگذره دختره هر جایی. قیافه من با اون موهای بافته شده ژولیده و کت و دامن گل و گشاد به هر چیزی میخورد الا دخترای هر جایی. با ترس شروع کردم به حرف زدن. به خدا من نکشتمش. اصلا مگه دادگاه منو تبرئه نکرد؟ چرا هنوزم خیال میکنی کار من بوده؟ از تو آینه نگاه میکرد که یهو چرخید سمتم و موهامو چنگ زد. خفه شو لجن، خفه شو. چرخیده بود سمت من و همون جور که موهامو میکشید داد میزد که یهو فرمون ماشین از دستش در رفت و با صدای بدی به لبه جدول کنار خیابون برخورد کرد. از ترس چشمامو رو هم فشار دادم. ای لعنت بهت که اینقدر نحسی. از ماشین پیاده شد تا ببینه چی به روز ماشینش اومده. میدونستم زنده از زیر دست این آدم بیرون نمیام. میدونستم خوابای خوبی واسم ندیده و راه فراری نداشتم. چند لحظه بعد که سوار ماشین شد اخماش بیشتر از قبل در هم بود و دیگه نگام نمیکرد. کس کردم کنج ماشین و سعی کردم چیزی نگم که دوباره عصبی نشه. ماشین که از حرکت ایستاد سر بلند کردم تا ببینم کجاییم. مهران بدون اینکه ماشین رو خاموش کنه پیاده شد تا در رو باز کنه. یام به سرم زد در رو باز کنم و فرار کنم. ولی اون انگار فکرمو خوند که برگشت و ماشین رو خاموش کرد و سویچش رو برداشت تا در رو قفل کنه و قبل از اینکه سرش رو از تو ماشین بکشه بیرون رو کرد بهم. فقط جنازه تو میتونه از زیر دست من بیرون بره. نگاهش چنان جدی بود که میتونستم گور کنده شده خودم رو تو چشماش ببینم. در ماشین رو قفل کرد و با خیال راحت رفت تا در حیاطو که بی‌نهایت شبیه عمارت زن بود باز کنه. از فرصت پیش اومده استفاده کردم و با دقت دور و برم و نگاه کردم. کوچه خیلی شبیه کوچه عمارت زن بود. مدل درختای نارون دو طرف کوچه. شاید اگه تفاوت رنگ در خونه ها و شلوغی کوچه نبود دلم خوش میشد به همسایه بودن با بهمن. اینجا زندان جدیدته. منم زندانبانت. فقط فرق اینجا با زندان قبلی اینه که من اونقدر مهربون نیستم که از زیر دستم قصر در بری. لحنش مرموز و مشکوک بود. ناامید به در تکیه کردم و چشمم رو هم فشار دادم تا با خیال راحت ماشینشو ببره تو حیاط. بالاتر از سیاهی رنگی نبود. من اسیر مردی شده بودم که به خونم تشنه بود. اما هواخواهی نداشتم که به دادم برسه. پیاده شو ببینم. الان وقت خواب نیست. در ماشینو باز کرد و دستمو گرفت و کشیدم پایین. با ترسی که سعی داشتم قایمش کنم دور و برمو نگاه کردم. یه حیاط بزرگ و پر از درختای خشک ریخته شده روی زمین و علفای هرزی که از لابلاش زده بود بیرون. کاملا مشخص بود که چند سالی میشه که کسی دستی به سر و روی حیاط نکشیده. وایسادی چی رو نگاه میکنی؟ یالا برو تو دیگه. بخشه لباسمو داد دستم و هلم داد سمت ساختمون. ترسیده و مردد قدم برمی داشتم و مهران هر از چندگاهی انگشتشو پشت کمرم میذاشت و هلم میداد سمت در ورودی. چقدر لفتش میدی؟ اگه قرار باشه اینقدر وقت تلف کنی کلامون میره تو هم. نیومدی واسه خوشگذرونی که. از این لحظه به بعد تو کلفت منی. همه کارای این خونه و من گردن توئه. وقتی میگفت کارای این خونه و من تنم به رشه میافتاد. وارد خونه که شدم با دقت بیشتری دور و برمو نگاه کردم. یه خونه قدیمی با وسایل آنتیک قدیمی. ولی چیزی که بیشتر از همه به چشم میخورد گند و کثافتی بود که کل خونه را برداشته بود. هر گوشه چشم میچرخوندم یه بشقاب یا لیوان کثیف و پر از زباله بود. گرد و غبار روی تمام تابلوها و قاب عکسای به دیوارا رو گرفته بود. یالا از همین الان شروع کن. آخه این خونه به لطف تو بیزن و صاحب شده. میخوام صبح نشده برق بیفته.
آدم کار نکرده ای نبودم که چشمم از دیدن این همه کثیفی و کار بترسه. ترس من از بعدش بود. بعدی که میدونستم چی در انتظارمه. بخچه لباسامو گذاشتم رو اولین مبلی که دیدم و سعی کردم گره محکمش رو باز کنم. اون گند و کثافت و نسا روی مبل نجس میشه. برو تو انباری. اونجا اتاق توه. خب آخه عادتم داری. تو خونه آقای بی‌غیرتتم همونجا زندگی میکردی دیگه. نه. سعی کردم نشون ندم که غرورم با این حرفش چقدر له شده و قلبم مچاله. کجاست؟ چی؟ انباری. نفس عمیقی کشیدم تا بغضم سروا نکنه و عصبی دندون قروچه کردم. اتاقم. پوزخند زد. حالا خوب شد. برو ته سالن پشت ساختمون. شاید موش و عقرب داشته باشه. ترسیدی داد و هوار کن، شاید فرار کنه. معلوم بود داره از حرص دادنم لذت میبره. انگار تموم این 3 سال داشته رویای این روزا رو میبافته. بغچه رو زدم زیر بغلم و راه افتادم سمت راهرو. درست ته راهرو یه اتاق بود که درش باز بود. با پام در رو باز کردم و سعی کردم به ترسم غلبه کنم. موش و عقرب که ترسی نداشت. من باید از این موجود دوپا میترسیدم. یه اتاق 6 متری بود که یه طرفش تا سقف پر بود از وسایل کهنه بی مصرف. با یه نگاه سرسری میشد فهمید مهران بلوف بیخود زده و توی انباری هیچ خبری از موش و عقرب نیست و فقط خواسته منو اذیت کنه. یا نه سرفاش خندم گرفت. بیچاره خیال میکرد انباری این خونه در حد انباری خونه قبادگدا داغون و متعفنه. خبر نداشت این انبار از مهمون خونه قبادم تمیزتره. بغچمو گذاشتم رو مبل کهنه پاره شده گوشه انبار و لباسامو با یه بلوز گل و گشاد و یه شلوار گل و گشادتر عوض کردم و رو سری بستم رو موهام. با این سر و وضع بعید میدونستم رغبت کنه، حتی نگام کنه. چه برسه به این که بهم دست بزنه یا خدای نکرده بی‌عفتم کنه. چراغ انبار رو خاموش کردم و از انبار زدم بیرون. نمیدونستم از کجا شروع کنم، اما بهتر بود از مطبخ شروع کنم، چون خودمم خیلی گرسنه بودم و نزدیک به 17-18 ساعت بود که چیزی نخورده بودم. تو همین فکر و خیالات بودم و از راه رو که میگذشتم تو تک تک اتاقا سرک میکشیدم تا آشپزخونه رو پیدا کنم که جلوی در یکی از اتاقا خشکم زد. انگار اتاق خواب نورالدین همایون زنش بود. اینو از قاب عکس بزرگ میخ شده به دیوار فهمیدم. برعکس کل خونه اتاق تمیز بود. حتی ذره گرد و خاک روی قاب عکس یا زباله‌ای روی زمین نبود. رو تختی منجوق کاری شده یه بادمجونی رنگی که همخونی عجیب و پرده مخمل پشت پنجره داشت، درست همرنگ حاشیه فرش دستبافت کف اتاق بود. قشنگه، نه؟ با شنیدن صداش که درست از پشت سرم می اومد، ترسیده هینی گفتم و دست روی قلبم گذاشتم. این رو تختی رو می بینی؟ مادرم خودش منجوق دوزی کرده بود. حتی این فرشم خودش بافته. ترسیده چرخیدم سمتش و سر زدم تو چشماش که خیره شده بود به فرش کف اتاق. مادرم خیلی میخواستش. فکر میکردم آقامم عاشقشه. آخه مگه میشد عاشق اون زن نبود؟ از هر انگشتش یه هنر میریخت. تو پاکدامنی و عفتم که لنگه نداشت. به خوابمم نمیدیدم آقام بخواد بهش خیانت کنه. چنان با بغض حرف میزد که برای بار دوم دلم به حالش سوخت و سعی کردم چیزی بگم که شاید حالش رو بهتر کنه. مست بود. اختیارش دست خودش نبود. چه میدونم؟ شاید چیز خورش کرده بودن. اول گیج و گنگ نگام کرد. انگار باورش نمیشد جرأت زدن این حرف رو داشته باشم. بعد کم کم اخماشو در هم کشید. آقا اهل این کثافتکاریا نبود. به عمرش نجسی نخورده بود. ترسیده منومن کردم. ولی اون شب عصبی چنگ انداخت بیخ گلوم و هولم داد سمت دیوار. اون شب چی؟ خودت نجسی به خوردش دادی؟ آره. چه جوری کشوندیش تو اون خراب شده؟ چه نقشه‌ای واسش داشتی؟ چه خوابایی واسش دیده بودی؟ هان، به خدا اشتباه میکنی. به خاک ننم قسم من از اوناش نیستم. آقاد منو تو بازار دید. به والله که گفتن اومده عقدم کنه. وگرنه که خونه قبادگدا از اون خونه ها نبود که بخواد مشتری را بندازه. حرفمو باور نکرد و با حرص هلم داد و چند قدمی ازم فاصله گرفت. انگار یادت رفته الان در ازای 200 تومن پول اینجایی دختر. از شرم و خجالت تو خودم جمع شدم و سرمو انداختم زیر. بی خود واسه من رول دخترای پاک و معصومو بازی نکن. من که میدونم تمام اینا نقشه است واسه خام کردن من. ولی کور خوندی. من این آقام ساده و زود باور نیستم. ته تهش تو کلفت خونه منی که 200 تومنم پول نقد واسه دادم. فهمیدی؟ الانم را بیفت کارت برس. با بغضی که داشت گلومو فشار میداد راه افتادم تا از جلوش رد بشم که دوباره بازومو چنگ زد. یادت باشه که ورودت به این اتاق قدغنه. اینجا اتاق مادرم بوده.
حق نداری با پاهای کثیفت نجسش کنی. واسه چند لحظه تمام دل و جرأتمو تو مشتم جمع کردم و سر زدم تو چشماش. مگه من خواستم مادر دل زن عموت بشه؟ تو هم یه دیوار کوتاه گیر آوردی و داری تموم عقده‌هاتو سرش خالی میکنی. گناه من بدبخت چیه که اینجوری داری لهم میکنی؟ بابا، به پیر به پیغمبر، من آقاتو نکشتم. به کی قسم بخورم تا باور کنی؟ لحظه اول از جسارتم جا خورد و با ابروهای بالا پریده نگام کرد. ولی چند لحظه که گذشت اخماشو در هم کرد و حمله ور شد سمتم و چنگ انداخت تو موهام و صورتمو گرفت جلو صورتش. اگه تو یه هرزه پاد به زندگی آقام با نشده بود که الان اون زنده بود و مادر منم سر زندگی خودش. میبینی دختره پاپتی؟ حتی اگه قاتلم نباشی گناه تموم اتفاقا به گردن خودته. تو خودت یه تنه همه ما رو بدبخت کردی. از در صورتمو تو هم کشیدم. 2 سال حبس واسه یه دختر نوجوانی که هر شبش از ترس حکم اعدام با ترس و وحشت سر میشد بسم نبود. چقدر دیگه باید تاوان گناه نکرده پس بدم؟ تا آخر عمرت. الانم برو رد کارت. اینقدرم ننه من غریبم باسی در نیار که هنات پیش من رنگی نداره. خونه رو هم جمع کن که دیگه حالم داره از این آشغالدونی به هم میخوره. ایشالا که آشپزی بلدی. مغموم و وحشت زده سر تکون دادم. خوبه. ریخت و قیافه و قد و بالا که نداری. لااقل به یه دردی بخوری. این هم بالات پول دادم. یالا برو دیگه، گشنگی هلاک شدم. لب ورچیده و سر به زیر راه افتادم سمت سالن ورودی که داد زد. مطبخ اونوره، دست چپ. بدون اینکه نگاش کنم یا حرفی بزنم راه افتادم سمت جایی که گفته بود. وضعیت مطبخ از خونه هم بدتر بود. تو قسمت ظرفشویی یک کوه ظرفچرک خشکیده جمع شده بود و روی تموم کمودا پر از آشغال بود. مغزم قد نمیداد چی کار کنم. تمیز کردن این آشپزخونه یه شب تا صبح کار میبرد و مهران تشر زده بود که شامش هرچه زودتر حاضر بشه. گیج و سردرگم کمی دور خودم چرخیدم. یخچال کاملا خالی بود و کمودا از خالیم خالی تر. کلافه یه لگن بزرگ برداشتم و گذاشتم کف مطبخ و کل ظرفای توی ظرفشویی رو ریختم توش و با یه پاش پر از آبش کردم. تک تک کمودا رو گشتم تا یه چیزی پیدا کنم واسه پختن. اما جز چند تا پیمونه برنج ته سطح و چند تا دونه سیب زمینی و کمی روغن هیچی نبود. عصبی و گرسنه همون یه ذره برنج رو خیس کردم و شروع کردم به پوست کندن سیب زمینیایی که تقریبا نصفش کپک زده بود. چاره ای نبود. با برنج کمی کته میپختم و سیب زمینی سرخ شده میذاشتم کنارش. ولی باید ازش میخواستم تا یخچالو پر کنه. اصلا اگه اجازه میداد خودم میرفتم خرید که عالی میشد. اینجوری میتونستم برم سراغ بهمن. با این فکر یهو جون گرفتم و افتادم به جون ظرفای خیس خورده‌ای توی لگن. یه ساعتی با ظرفا درگیر بودم اما هنوز نصفم نشده بود که بالاجبار پا شدم تا غذا رو حاضر کنم. کته رو دم کردم و مشغول سرخ کردن سیب زمینی‌ها بودم که صداشو از پشت سرم شنیدم. پاییز که بیاد میشه 3 سال که مادرم پا توی این مطبخ نذاشته. زیر چشمی نگاش کردم. نگاش به ظرفای توی لگن بود و فکرش جای دیگه. بابامو خیلی میخواست. جای خدا میپرستیدش و بعد از پخش شدن اون خبر دیوونه شد. چی بدتر از این که بفهمی خدات بهت خیانت کرده؟ اونم با کی؟ با یکی که چرک زیر ناخنت هم نمیشه. عصبی چشمامو رو هم فشار دادم. پسر انگار مشکل روانی داشت. میشه از خاطرات تلخ گذشته‌شو نشخوار میکرد تا هم خودشو عذاب بده هم منو. بعد از اون دیگه پا توی این آشپزخونه نذاشت. بعد از اون دیگه پا توی این مطبخ نذاشت. آخه میدونی تموم عمرش تو این 4 دیواری حروم شد به پای بابای بی‌معرفتم. سرمو کامل بالا گرفتم و نگاش کردم. واسه بار 3 دلم به حالش سوخت. اصلا چرا دلم به حال این آدم میسوخت؟ نمیدونم. اولین بار که دیدمش خیال کردم اومده تا تاوان مرگ پدرش رو از من بگیره. ولی حالا میفهمیدم مهران اومده تا تقاص زندگی از هم پاشیده شده خودش و مادرش رو ازم بگیره. نگاه خیره و سکوتم انگار اذیتش میکرد که عصبی چش روی هم فشار داد و مشتی زیر میز کوبید. چی شد پس غذا؟ بی حرف و هلولکی 2 تا بشقاب برداشتم و کته کشیدم و سیب زمینی ریختم کنارش و با قاشق شنگال گذاشتم کنار دستش. نگاه منزجرش رو که دیدم دستپاچه لب زدم. هیچی توی یخچال نبود. امشب با این سر کنید، فردا میرم خرید. نگام نمی‌کرد و تموم وقت نگاهش به غذاش بود. فرصت گیر آوردم و خوب براندازش کردم. اصلا شبیه نورالدین نبود و همین باعث میشد عزیزنش کمتر عذاب بکشم. چون از شباهت آجم و نورالدین تا سرحد مرگ عذاب میکشیدم. مهران بیشتر شبیه مادرش بود. گرچه ریشه پرپشت و پهنی کل صورتش رو گرفته بود
که نشونه این بود که هنوزم به عصای آغاش نشسته، ولی اون چشم و ابروی مشکی کشیده و دماغ قلمی با مادرش مو نمیزد. وایسادی چی رو نگاه میکنی؟ یه چایی دم کن، من عادت دارم بعد از هر وعده غذاییم چایی میخورم. بشقاب غذایی که واسه خودم گذاشته بودم رو میز دست نخورده موند تا برم ظرف چای و قوری رو پیدا کنم. دم کردن یه چای ساده توی اون بازار شام نیم ساعتی طول کشید و تا خواستم بشینم پشت میز و شروع کنم به غذا خوردن، مهران قاشقشو پرت کرد توی بشقاب و پا شد. از فردا غذاتو تو اتاق خودت بخور. قرار نیست عین زن و شوهرای خوشبخت بشینیم پشت یه میز. اینو گفت و پا کوبید زمین و از مطبخ رفت. سعی کردم بهش حق بدم. مهران پسر جوونی بود که توی این بلبشو مادر و پدرشو با هم از دست داده بود. حق داشت عزادار و غمگین باشه. ولی من چه گناهی داشتم این وسط؟ من که قد یرزنم توی این اتفاقا دخلی نداشتم. مگه من خوشحال بودم از اینکه نورالدین چشمش منو گرفت و اومد سر وقتم. بی اشتها نگاهی به بشقاب غذام انداختم. مهرانم نصف نیمه غذاشو خورده بود. به زور 2 تا قاشق چپوندم تو لپم که از گرسنگی غش نکنه و پا شدم که به باقی کارا برسم. تا دم صبح درگیر جمع جور کردن مطبخ بودم. تو یکی از کمودا چند تا شیشه ترشی مخلوط و سیر پیدا کردم. یاد حرف مهران افتادم که میگفت مادرش تمام عمرشو توی این 4 دیواری تلف کرده بود. معلوم بود مادرش از اون قماش صنایعی بوده که 6 دنگ وجودشون واسه شوهر و بچه و زندگیشونه. اون قماش صنایعی که اونقدر تمام وجودشون رو خرج زندگی مشترکشون میکنن که اگه خطایی از طرف شریکشون سر بزنه کل زندگیشون دود میشه میره هوا. به مهران حق دادم که اینقدر غصه دار باشه. مطبخو که برق انداختم هوا گرگ و میش بود. بدنم خسته و له بود ولی ذهنم هنوز توانایی کار کردن داشت. بی توجه به درد کمر و دست و پام راه افتادم سمت سالن و شروع کردم به جمع کردنش. کار اونجا راحت‌تر از مطبخ بود ولی بازم سختیای خودشو داشت. میشه چند ساعتی از کلفتی دست بکشی تا من راحت بخوابم؟ چرخیدم سمتش. جلوی راهرو ورودی ایستاده بود و با اخم نگاه میکرد. چهره جدی و اخمویی داشت ولی نمیدونم چرا نمیتونستم باور کنم این خلق و خوی تلخ و گزندش واقعی باشه. خیال میکردم رفتارش با من میتونه از اینم بدتر باشه و انگار دلش نمیومد. ببخشید، خوابم نبرد، گفتم زودتر خونه رو تمیز کنم. نگاه سرسری انداخت به سالن که تقریبا تمیز شده بود و سر تکون داد و راه افتاد سمت در خروجی. توی خونه هیچی واسه صبحونه یا نهار نبود. واسه همین لب زدم. مهران خان، میگم چیزی تو خونه نداریم که واسه نهار و صبحونه بخوریم. اگه بخواید من میتونم برم خرید. سعی کردم جوری حرف بزنم که نفهمه چقدر مشتاقم واسه بیرون رفتن از این خونه. ولی انگار موفق نبودم که به زد زیر خنده. میخوای تا روزی 2 قرون بذارم رو تاقچه کنار آینه واسه آیدی هر روزت؟ یا مثلا زیر بالشتت؟ چی با خودت فکر کردی دختر؟ نکنه راستی خیال کردی شدی خانم این خونه و منم مردتم؟ تو اینجا کلفتی، اونم نه یه کلفت عادی، که کلفت خونبها، زندونی. من میرم و این درا رو قفل میکنم که مبادا به سرت بزنه جایی بری. مات و مبهوت نگاش میکردم که از خونه رفت و جلوی چشمای بهت زده خودم در رو برون قفل کرد. چقدر ساده بودم که خیال میکردم میتونه بدتر از اینا با هم رفتار کنه و نمیکنه. پشت در بسته نشستم و واسه بخت بد و اقبال کوتاهم اشک ریختم. چرا من اینقدر سیاه بخت بودم؟ تا کجای زندگیم قرار بود تاوان گناه نکرده رو پس بدم؟ چقدر دیگه باید حساب میکشیدم؟ وقتی یادم میومد 3 ماه پیش کجا بودم و حالا کجام، مغزم سوت میکشید. 3 ماه پیش تو عمارت زند دختر برادر پریچهره زند بودم و اون داشت تدارک جشن تولدمو میدید و حالا من اینجا شده بودم کلفت خونه مردی که به جرم قتلش 2 سال حبس کشیدم. مغزم در مقابل این همه بالا و پایین شدن مسیر زندگیم کم آورده بود و دلم تنگ بود. ای کاش به حرفای حمیده گوش میدادم. زن بیچاره چقدر حرص و جوش خورد تا عاقبت من نشه این، ولی گوش نکردم. چقدر تلاش کرد و به هر دری زد تا پا روی دم پریچهر نذارم ولی بیفایده بود. اونقدر دلتنگ و حال خراب بودم که دلم میخواست یه سوراخ سنبه‌ای پیدا کنم و ازش فرار کنم. ولی مهران از قبل فکر همه چیز و همه جا رو کرده بود. در تموم اتاقا بسته و قفل بود و پنجره انباری اونقدر کوچیک بود که حتی کله منو ازش رد نمیشد. کاش میشد به بهمن تلفن کنم، ولی من احمق حتی شماره تلفن اون عمارت رو هم از بر نبودم. یعنی حتی فکرشم نمی‌کردم یه روزی به این حال بیفتم. وقتی فهمیدم خونه پریچه توی رگامه چنان دور برم داشت و غرور چشممو کور کرد که هیچ کدوم از حرفای حمیده رو باور نمی‌کردم. حقم داشتم البته.
من هیچ وقت توی زندگیم زنی به خودخواهی و سرسختی پریچهر ندیده بودم که بخوام بفهمم چیا از دستش برمیاد. 1-2 ساعتی از رفتنش میگذشت و من تمام خونه رو با حالی خراب برق انداخته بودم که صدای چرخیدن کلیدش تو قفل در اومد. داشتم با دستمال گرد تابلو فرش میخ شده به دیوار رو میگرفتم که پاکت‌های خرید و گذاشت جلوی در. 3 ساله که به لطف تو قرمه سبزی دستپخت مادرمو نخوردم. یعنی 1000 بار تو خونه حاجمو پخت و زنگ زد که برم اونجا، ولی نرفتم. از گلوم پایین نمیرفت. دستم روی تابلو فرش خشک شد و مغموم نگاش کردم. از میون اون همه خریدی که گذاشته بود وسط راه رو، چشمم فقط دسته سبزی خورشتی رو میدید. فهمیدم منظورش اینه که باید واسش قرمه سبزی بپزم. ولی یه گوشه از ذهنم درگیر اون قسمت حرفش بود. اونجایی که میگفت مادرش هر بار زنگ زده و ازش خواسته که بره. پس این خونه هم تلفن داشت. باید پیداش میکردم و هر جوری که شده بود با بهمن تماس میگرفتم. بی خیال تمیز کردن تابلو شدم و راه افتادم سمتش. میپزم. اما قول نمیدم به خوشمزگی غذای هاش خانم بشه. ولی خب تلاشمو میکنم. نمیدونم چرا روم نمیشد موقع حرف زدن نگاش کنم. انگار کم کم داشت باورم میشد بانیه به هم خوردن زندگیش خودم بودم. نصف پاکت‌های خریدو زدم زیر بغلم و راه افتادم سمت مطبخ. از صدای خشخش پشت سرم فهمیدم که مابقی رو اون برداشته و داره همراهم میاد. هول خریدا رو توی کمد و یخچال جا دادم. و 2 تا پیمونه برنج خیس کردم و نشستم کف مطبخ تا سبزی‌ها رو پاک کنم. مهران روی صندلی پشت میز نشسته بود و با دقت نگاه میکرد. اولین بار که آقامو دیدی کی بود؟ از این سواله یهویش کمی جا خوردم و عرق سرد نشست روی تیره کمرم. چرا این سوالا رو میپرسی؟ میخوای خودتو عصا بدی یا منو؟ جوابمو بده. اونقدر محکم و تند و تیز تشر زده بود که جرأت نآوردن نداشتم. تو بازار رفته بودم بساط کلوچه پزی بخرم. دم دکون رفیقش وایساده بود. اونقدر نگام کرد که از سر شرم و خجالت باقی حرفمو خوردم و نفهمیدم مهران ته حرفمو به چی ختم کرد که چند دقیقه بینمون سکوت شد. چی پوشیده بودی؟ آخه هرچی نگاه میکنم مادرم با 40 سال سن از تو قشنگتر و خوش لباستره. میخوام ببینم اون خدا بیامرز چی تو سرش میگذشت. یه چادر مشکی کهنه. اینو گفتم و با هرسور زدم به صورتش. آخه هنوز عزادار مرگ ننم بودم. هنوز سیاهش تنم بود. اما من بدبخت مجبور بودم واسه در آوردن گلیم خودم و زندگی مذاب کلوچه و شیرینی بپزم و بفروشم به اهل محل. نمیدونم آقا چی تو من دید که ای کاش هیچ وقت نمیدید که منو سیاه بخت و خودشو بدبخت کرد. چه خیال خامی بود که فکر میکردم با شنیدن این حرفا دست از سرم بر میداره. بعد با خودت گفتی تا کی بشینم کلوچه بپزم واسه مردم؟ بذار خودمو بندازم به این حاجی پول داره، حالا گور بابای زن و بچهش. نه. چنان برقی از نفرت تو چشماش بود که خون تو ریم یخ بست و وحشت کل وجودمو فرا گرفت. یا نو شربت سرتق و کله خراب ته وجودم شعله کشید. گناه من چی بود اگه مهران زخ خورده این اتفاق بود؟ من خودم کل زندگیمو سر مرگ نورالدین باخته بودم. گرچه زندگی من و مهران اصلا قابل قیاس نبود، ولی هرچی که بود اونم زندگی من بود. هر چقدر که مزخرف و مسک. با حرص از روی زمین بلند شدم و روبروش وایسادم. خیره نگاه میکرد و منم این بار سعی کردم خیره نگاش کنم. تا حالا شده با خودت فکر کنی اگه من راستی چشمم پی آقای تو بود پس چرا زدمش؟ شده بشینی یکم 2 تا 4 تا کنی ببینی اگه واقعا من میخواستم جای مادر تو بگیرم چرا الان با این وضع اینجام؟ پسر، من اگه چشمم پی اون مرد بود که خودمو نمینداختم تو هچل. درسته به من گفتن میخواد بیاد عقدم کنه، ولی وقتی دیدم عقدی در کار نیست ترسیدم. از بی‌آبرو شدن و یکی موندن ترسیدم. زدمش، ولی نه با چاقو. به خدا فقط هلش دادم. هنوز خیره خیره نگاه میکرد. وقمی روی صورتش نبود. من ساده هم خیال کردم حرفام روش اثر کرده، ولی زهی خیال باطل. یهو از روی صندلی بلند شد و سینه به سینم وایساد. خیلی قد بلند نبود، یعنی در مقایسه با بهمن چندان قدی نداشت، اما در مقابل من همچنان بلند قامتو کشیده بود. شایدم چون اومده و از نزدیک دیده و فهمیده همچین مالی هم نیستی پشیمون شده. تو هم چون دیدی خورده تو کاسه کوزت زدی ناکارش کردی. هان. دیدم این آدم اونقدر از من کینه و نفرت داره که هرچی حرف بزنم عین آب در هاون کوبیدنه و بیفایده است. واسه همین نفس عمیقی کشیدم و برگشتم سر جام نشستم و شروع کردم به سبزی پا کردن. اما مهران مصر و سرسخت سرخم کرد سمتم و کنار گوشم گفت من عین بابام نیستم که با 4 تا غمزه و اشوه تو خر بشم. امثال تو رو خوب میشناسم.
شماها کارتون با بزک دوزک کردن را نمیفته. چاره شماها آه و ناله است. میفهمی؟ درد منم مرگ بابام نیست. چرا که اگه بابام به مرگ طبیعی مرده بود، مادرم تا ابد میشست کنج این خونه و عزای شوهر وفادارش رو میگرفت. اما تو اومدی و گند زدی به همه چی. با حرص انگشتشو گذاشت روی گیجگاهم و فشار داد. تو با اومدن تو توی زندگی بابام همه چی خراب شد. تو باعث شدی اون مرد بشه یه آدم خیانتکار و مادر من از غمش پناه ببره به اون حاجمویه. به اینجای حرفش که رسید بغضش گرفت. از اون بغضه مردونه که حتی راه گلوی طرف مقابلتم میبنده. قلبم به درد اومد. مهران قصد داشت با توهین و تأخیر عذابم بده. ولی نمیدونست من با دیدن اون حال خرابش که منو مسببش میدونست بیشتر عذاب میکشیدم تا اون تحقیر و توهینا. گرچه پیش خودم رو سفید بودم که هیچ گناهی مرتکب نشدم، ولی همین که کسی باور نداشت دردناک بود. با حالی خراب از مطبخ رفت و من با حالی خرابتر سبزی‌ها رو پاک کردم و شستم و خورد کردم. اما تموم مدت حواسم پی مادر مهران بود. اینکه اون الان در مورد من چی فکر میکرد و چی تو سرش میگذشت. تو اون خونه اونقدر خربار غم رو سرم ریخته بود که داشت یادم میرفت بهمن کیه و من چرا اینجا. اون روز قرمه سبزی پختم، ولی مهران حتی بهش لبم نزد. میتونستم حالشو درک کنم. انگار که خیال میکرد با خوردن قرمه سبزی دستپخت من به مادرش خیانت کرده. منی که عاشق ننه گلابم بودم میتونستم حال مهرانو خیلی راحت درک کنم. میزی که واسه چیده بودم و نادیده گرفت و رفت سر یخچال و یه قالب پنیر گذاشت روی نون و لقمش کرد و برگشت تو اتاق خواب 2 نفره پدر و مادرش. با حالی خراب کل میزو جمع کردم و خودمم به غذا لب نزدم. زندگیم به طرز عجیبی در هم بر هم بود. هر روزی که میگذشت با خودم میگفتم ای کاش کنج خونه قبادگدا بودم و روزی 1000 بار به دست افسر تحقیر میشدم. ولی وجدانم راحت بود. 14 روز از اومدنم به اون خونه غمبار میگذشت و جز نیش و کنایه‌های وقت و بی وقتش هیچ رفتار بدی ازش ندیده بودم. حتی نگاهشم هیز و چندش نبود و من اگر وجدان خرابم و دل تنگم و نادیده میگرفتم هیچ دردی توی اون خونه نداشتم. روز 14 وقتی این روال هر روزه توی مطبخ مشغول جمع و جور کردن بساط نهار بودم، صدای زنگ تلفن به گوشم خورد. تو این چند روز تمام سوراخ سنبه‌های خونه رو گشته بودم، ولی هیچ نشونی از گوشی تلفن نبود و حالا صداش درست از تو اتاق مهران می اومد. اتاق قدیمی پدر و مادرش که من حق نداشتم پا توش بذارم و خودش تمام تمیزکاریای اون اتاق انجام میداد. کفکی رو گذاشتم تو قابلمه و آروم و نوک پا رفتم سمت صدا. نه مادر، میدونی که نمیام. اگه خیلی ناراحت منی خودت بیا. صداش آروم و غمدار بود. قلبمو که تندتر از حد معمول میزد تو مشتم گرفتم و سرمو به در چسبوندم. مادر من، اون مرد تموم شد و رفت. میخوای منم بکشی؟ اصلا حواست هست که من دارم بدون شما دق میکنم؟ من از پشت دیوار با شنیدن این حرفش بغضم گرفت. دیگه چه برسه به مادرش. نمیدونم چی بهش گفت که عصبی گوشی رو کوبید سر جاشو. من ترسیده از در فاصله گرفتم. دیگه میدونستم گوشی تلفن توی اون اتاقه و تنها راه ارتباطی من با بهمنه. گرچه نمره تلفن خونه پریشهر رو از بر نبودم، اما تنها امیدم به نمره‌ای بود که از خونه نصیر تو ذهنم مونده بود. امید داشتم لااقل مادرش از ایران نرفته باشه و بتونه کمکم کنه. دست باشه برگشتم تو مطبخ و سعی کردم خودم رو سرگرم کنم. مهران عادت داشت بعد از نهار یه چرت بخوابه و بعد بره بیرون تا نصف شبم بر نمیگشت. تمام مدت فکرم پی این بود که چجوری از در بسته و قفل اون اتاق بگذرم. از شانس خوب یا بدم دقیقاً همون روز جای خوابیدم پناه برد به حمام و من سوق زده دست از کار کشیدم. هم در ورودی سالن باز بود، هم در چوبی اتاق. دست کلیدشو که نمیتونستم کش برم، ولی میتونستم لای پنجره اتاق رو باز بذارم که بعد از رفتنش از تو حیاط و از طریق پنجره وارد اتاق بشم. صدای دوش آب که تو خونه پیچید جرأتم بیشتر شد و نفس عمیقی کشیدم و توی چشم هم زدن دویدم تو اتاق خوابش و فقط پنجره رو باز کردم و پرده مخمل رو کشیدم تا چیزی دیده نشه و دست باشه برگشتم تو مطبخ. از ترس سر رسیدن مهران اونقدر هول کرده بودم که میونه راه چند باری سکندری خوردم و کتفم حسابی درد گرفته بود. وقتی با ذوق تو آستونه در آشپزخونه وایساده بودم و به شاهکارم فکر می‌کردم، یه آن چشمم خورد به